سفر به ولاگ اولمون از کشور فارسی زبان تاجیکستان خوش اومدید. مدت‌ها بود آرزو داشتیم که به این کشور سفر کنیم و حس و حال صحبت کردن با فارسی زبانان یک کشور زیبا و آزاد مثل تاجیکستان رو تجربه کنیم. واقعا حس وطن رو داره اینجا، مردمش بسیار گرم و مهمان نواز و مهربونن و ایرانی‌ها رو خیلی دوست دارن و واقعا حس اینو داره که رفتیم یه منطقه از ایران که لهجهشون یکم فرق داره. مخصوصا اینکه آرامگاه رودکی هم تو همین کشوره، تو شهر پنجکن که به اونجا هم سر می‌زنیم. توی این ولاگ زیباترین طبیعت‌های تاجیکستان رو می‌بینیم و بعد از این میریم سراغ پایتخت کشور دوشنبه و طبیعت دور و بر اونجا. پس همین الان دکمه سابسکرایب رو بزن که ولاگ‌های بعدی رو از دست ندی. بزن بریم. باورم نمیشه همین الان برگ خورد. توی دنیا خیلی تعداد معدودی هستن از این شهرهایی که تمدن 6000 ساله رو نشون میدن. من در اینجا پخت و پس کرده ایستادم. با داده قناعت کن و با داد بزی، در بند تکلف مشو آزاد بزی. اومدیم آرامگاه رودکی که به پدر شعر و ادبیات فارسی معروف هستن. در تاجیکستان هستیم و روی این شیشه مشروب به فارسی و به خط و رسم روسی یه شعر نوشته شده و میخوایم به دوست عزیزمون که تاجیکی هستن بدیم بخونه، از شاعر معروف خیام. ببینیم با چه مکافاتی ما باید برای آب باشیم بریم اونور که از چشمه آب بخوریم. فقط سر میخوردم و هیچ راهی نداشت که این آدم بیای پایین. همین الان رسیدیم به تاجیکستان. همین الان مرز ازبکستان و تاجیکستان رو رد کردیم، پیاده پا شدیم اومدیم رسیدیم به تاجیکستان. راننده عزیزمون اومده دنبالمون که ببرتمون شهر پنجکن. سلام علیکم. شما آقا شاهرخ هستین؟ من شاهرخ خوشبختم. اوه چقدر دلم می‌خواد کشور رو ببینم. اینا زبانشون رو قشنگ میتونن بفهمن. انقدر تو ازبکستان به سختی سعی کردیم فارسی سمرقندی و بخارایی رو بفهمیم، دیگه اینجا الان برامون حسابی راحت شده. اول از همه همین نزدیک مرز ازبکستان اومدیم شهر باستانی سارزم. اینجا شهر باستانی سارزم 6000 سال قدمت داره و یه سری از آثار بجامونده‌اش اینجا میتونیم ببینیم و کلا توی دنیا خیلی تعداد معدودی هستن از این شهرهایی که تمدن 6000 ساله رو نشون میدن و شهر سارزم یکیشه. البته که خب تاریخ انسان برمیگرده به 200,000 سال پیش و آثار زندگی انسان خیلی زیاد پیدا میشه مال اون دوران در دور تا دور دنیا، ولی آثار تمدن 6000 ساله خیلی کمه توی دنیا. شهرهای باستانی که نشون از کوزه‌گری داشته باشه، نشون از معماری‌های پیچیده داشته باشه، نشون از ساختارهای اجتماعی پیچیده و همچنین تجارت و اینجور چیزا خیلی کم پیدا میشه و توی شهر سارزم تمام این آثار رو توی شهر باقی مونده پیدا کردن و یه سریاشو هم الان توی موزه میخوایم بریم ببینیم که آثار این تمدن باستانی به چه شکل بوده. تو همین شهر استخونای یه ملکه رو با تمام زیورالات و آینه‌ای که دستش بوده رو پیدا کردن که تمام این استخونا و همه این زیورالاتشون همون برمیگرده به 6000 سال پیش. 6000 سال قدمت داره. حالا توی موزه قراره اونو هم ببینیم. در کنار خانم سیاره هستیم. ایشون اهل تاجیکستانن و قراره این موزه رو بهمون نشون بدن و یکم توضیح بدن. هیچ شادی نیست اندر این جهان برتر از دیداری روی دوستان. هیچ تلخی نیست در دل تلختر از فراق دوستان پرهنر. خوش آمدید. تشکر. قدیمترین آثار در آسیای میانه، در آسیای میانه در همین سرز، بعد از سرز بعد ترکمنستان، بعد افغانستان، بعد ایران،
بعد هندوستان ما همراه شما اوریایی هستیم. درسته. ان تمدنی ما اوریایی ها اینجا است. ساحه‌های هنرمندی من کلولگری، زرگری، بافندگی، ریسندگی، دویسندگی همش رشد یافته است. غیر از این چاروداری، غیر از این زراعتکاری، آنون غرمیچایی که یافتن، چای گندمنگاری که یافتن، شهادت آن است که سرازمی‌ها همین هنرهای همه‌اش رو یاد گرفتگی. 1000 سال زندگی کردن بعد برآمده رفت. از سبب بی‌آبی، از سبب خشکی، خشکسالی بعد رفتن اون طرف رشد کردن. انا طرف افغانستان و پاکستان و هندوستان و تا هندوستان شمالی رفتن. انا از همونجا بعد آریایی شدن. آریایی شده باز برگشتن. طرف بخارا، سمرقند، خوارزم، اون طرف تا هندوستان شمالی رفته مردم با شاخه ها پند شده رفتن. اینا دیناشا خداهاشا مهرپرستی است. گرد شکل معبد دارن، شکل آفتاب دارن. از همون میفهمند فصل سال، روز ماه، گردش زمین، محورش همه‌اش را فهمیدن بعد با کارهای خواجگی سر میکنن. این کی بود؟ این ملکه. کدوم اسمش چیه؟ نامش هم تو ملکه سر است. ملکه ساره است. دستبانش اورجینال. به اون دستبنده. یعنی آینه چشمه. آینه چشم. مرد 23 ساله. شوهرشه؟ نه. پسرشه؟ پسرش هم نه، شوهرش هم نه. همه اینا کنار هم پیدا شده. کنار هم یک جا پیدا شده. یک جا. چه جالب. این عکسش هم اونجا هست که پیدا شده. اینم خود ملکه است و این آینه‌شه که دستش بود و اونجا هم پلاستیک آینه‌شو دید. آشونی دیگر میکنه. چقدر قشنگ توضیح دادم. امیدوارم صحبتاشون قشنگ خوب و با کیفیت افتاده باشه چون خیلی شلوغ بود. دوره عصری سنگ، آخری عصری سنگ. عصری سنگ میبیاد، بعد عصری برنجی میبیاد، بعد عصری آهن میبیاد، بعد دیگر. این اولادهایی که دیده ایستادید اینا منه. این آماچی که شودگار میکنه زمینه. این سنگایی که دیده ایستاده غرمیچ میگوین. غرمیچ. گندم میکوبن، گندم. با این گندم میکنن. دیدی؟ منه. این بسیار گاوی قدیمه است. حاضر نسلش نیست. حاضر از این گاوها نیستن. اینها گاوی قدیمه در معبد برای قربانی کردن اینا استفاده می‌برد. تالار هنرمندی تبرتیشه برنجی هستی. این پیکان‌های سنگی و هم کردی سنگی. دیگچه‌های گلی. دیگچه‌هایی که از گل ساخته شده است. سفال‌های نقشدار. نقش گیومتری اینا مال چند سال پیشه؟ اینا مال 5000 ساله. 5000 سال در تگ زمین ایستاده سمیخه. این قالب‌های سنگی اینجا در اینجا نوشته شده است. قالب‌های سنگی. توش فلز میذاری، فلز در درونش فلز میریزن بعد محصولات استحصال میشه. برداری. راست بگیره. یا نوشته رئیس قبیله اینو میگرفته دستش. سردار قبیله در دستش میگیره. دوک‌هایی که در دستگاه بافندگی میبندن رشته. این سوزن‌ها از استخوان درفش میگیتون. اویزه از سنگ و سفال. این از فیروزه. سنگ فیروزه. اینا سنگ‌هایی که آرایشات زنانه میسازن. هر گونه سنگ. لاجورد، عقیق، فیروزه، چاقو، خنجر اینا. رابطه های بیرونی سرز با دیگر شهرک‌ها، با دیگر شهر دولت‌ها، ایران، ترکمنستان، افغانستان، پاکستان، هندوستان، با همون دولت‌ها آنها رابطه های تجارتی داشتن. اما موقع دولتی بوده اینجا؟ دولت نبود، شهرها بودن. حالا داریم میریم از شهر پنجکن عبور کنیم، جایی که امشب و توش اقامت داریم.
الان اومدیم توی سوپرمارکت که هم آب بگیریم و یه سری خوراکی 12 میشه $1 و 10 سنت. واحد پولش اینو نگاه کن، به این میگن سامانی. نگاه کن 50 سامانی. کلا چون سلسله سامانیان رو پدر تاجیکستان میدونن، واحد پولشون هم اسمش سامانیه. خیلی جالبه. اینم پرچم تاجیکستان که خیلی شبیه پرچم ایرانه. کره، این کره به این بزرگی 12، این 1.60 سنت، دو میشه $2 و 20 سنت. زیتونای مشکیه، خود فرنگی $1 و 20 سنت. خرماشو ببینم چقدره. خرما $15. این چایی هم الان یه بسته انقدریش حدوداً $1. اینجا میتونیم قیمت گوشت رو ببینیم. الان یه بسته مرغ انقدی که 1 کیلو هست 17 سامانیه، یعنی $1.5 حدوداً. قیمتا خوبه نسبت به ایران. آره 1 کیلو بال مرغ $1.5. چی دنبالش چی می‌گردی؟ چی از این چنگال و قاشقای طرح مرمر برداشتم. اسم چیه؟ اسم من تمناست. اسم من نیکاه. اهل پنجکنت هستی؟ آره. پنجکنت رو بیشتر دوست داری یا دوشنبه؟ باباتو بیشتر دوست داری یا مادر تو؟ پنجکنت دوست دارم. گفتش که ایرانی‌ها رو دوست داره. ما هم تاجیکا رو دوست داریم. الان در شهر پنجکنت هستیم، در قسمت شمالی تاجیکستان، دره زرافشان. پشت سر من مجسمه بزرگ اسماعیل سامانی رو می‌بینیم، پدر کشور تاجیکستان به حساب میاد و اینم ساختمون دولتی پنجکنت. اگه به کشور تاجیکستان سفر کردین حتما شهر پنجکنت رو توی برنامه‌ها بذارین، به خاطر اینکه اینجا نزدیک مزار رودکیه که قراره ببینیم، نزدیک شهر 6000 ساله سرز که قبل از این رفتیم دیدیم، و همچنین 7 دریاچه یا 7 کول که الان می‌خوایم بریم ببینیم. این آهنگ برای دوشنبه خونده شده. شعله تاجی سری اسماعیل سامان، چون روز درخشان همه شبهای دوشنبه. دوشنبه جان، دوشنبه جان، دوشنبه. دوشنبه جان بنده. دوشنبه جان، دوشنبه. رسیدیم به اولین کول یا دریاچه از 7 تا کول. اینجا بهش میگن مژگان یا میژگان به لهجه خودشون، که میگن از بالا اگه نگاش کنی شبیه مژگانه. و هر کدوم از این 7 دریاچه رنگش با بقیهشون فرق داره، یعنی سایه متفاوتی از آبیه. حالا میریم ببینیم. اینجا 2 تا رنگ متفاوته، آبی روشن و تیره. آره تازه طرحش مثلا یه جوریه که از بالا نگاه کنی انگار خط خطای موجه رو میتونی توش ببینی. موجه. آره. قرار بوده این دریاچه شبیه مژگان باشه. شما بیارین عکس مژگان رو به ما نشون بدین اول. دقیقاً که ما بتونیم مقایسه کنیم. نمیتونم مقایسه کنم. رسیدیم به دومیش.
دومیه رو بهش میگن سایه. دلیلش رو پرسیدم، گفتم به خاطر اینکه کوههای دورش یه جوریه که نسبت به بقیه این دریاچه ها بیشترین سایه رو داره. تو زمستونا تعداد ساعت کمی اینجا هوا روشنه، دور تا دورش کوهه. به این یکی سومین دریاچه میگن دریاچه هوشیار، به خاطر اینکه یه بخشی از این دریاچه تیزه و چون تیزه بهش میگن پس باهوشه و بهش میگن هوشیار. حالا من منطقشو نمیدونم ولی خب تیزه دیگه، خیلی تیزه. به این یکی میگن دریاچه نافین یا کول نافین، به خاطر اینکه دقیقاً وسط هفتا هست. یعنی 3 تا از دریاچه ها اون طرف بودن که الان دیدیم، 3 تا دیگه هم در ادامه هستن. اینی که ما بین همشونه میشه نافین و میشه ناف دریاچه ها، برای همین بهش میگن نافین. خیلی هم رنگاش قشنگه این یکی. خیلی مثلا این شد رنگ مورد علاقه من تا الان. بله. بریم بقیه‌اش هم ببینیم چه مزه‌ایه. این چی نوشته I روش؟ love you. اینا رو کی درست کرده؟ مادرم. مادرت درست کرده؟ اینو خودت درست کردی؟ آره؟ بگیرید 10 سامان. 10 سامان. چند میفروشی؟ 10 سامانی. 10 سامانی؟ اینو چند میدی؟ کدومه؟ برای شما 50. این روش چی نوشته؟ تاجیکستان. من از هر کدومتون یه دونه دیگه. یه تا همین فکر ازت گرفتم. مال خودم نبود. دیگه گرفتم ازت. از من نگرفته. یکی از من چیا گرفتی حسین؟ ببین اینا ممنون آقا. تشکر. از هر کدومشون یه دونه گرفتیم، فقط یکیشون 30 تایی بود، بقیه‌شون 10 تایی. یکم تبعیض شد ولی خب این یکی خوشگل تره بود که گرون تر بود. ولی دیگه از بقیه‌اش هم گفتیم بگیریم که دیگه دلشون نشکنه همه با همن، فقط از یکیشون خرید نکرده باشه. من حمایتشون کردم. آره خواستیم حمایت کنیم. اینم دریاچه پنجمه. یکی اسمش خردک. خرد به معنی همون کوچولو، خردک یعنی کوچک. یکی کوچولوه چون کوچولوه دریاچه‌ش. رسیدیم به 6مین دریاچه. به این یکی دریاچه میگن دریاچه مرغوزار. مرغوزار توی زبان تاجیک به معنی محل شکوفه دادنه. اینجا به خاطر اینکه دورش گل شکوفه میده اسمش شده دریاچه مرغوزار، ولی الان شکوفه ها زیاد نیستن. این دوستمون شهرخ جان هم که میگن اصلا معنی زیبا میده، کلمه زیبا مرغوزار. سلام علیکم. سلام. اینجا اومدیم نشستیم که حالت پیکنیکی غذامون رو بزنیم. از همون مغازه‌ای که رفتیم خرید کردیم کالباس گرفتیم. الان آقا شاهرخ داره برامون کالباسا رو قاچ میکنه که بزنیم به بدن. هوا دوغم سرده، داریم. جاکت پوشیدیم داشتیم یخ میزدیم. بکن این دور و برمون کوها همه برفیه. آره اینجا تو ارتفاعات هوا حسابی خنکه. داریم میریم سمت دریاچه هفتم که با ماشین نمیشه رفت، مثلا این بعد پیاده بریم. کفشت واقعا مناسب کوهنوردی نیست. خیلی ممنون برای یادآوری. فکر کردم مستقیم داریم میریم سمت یه شهری قشنگ، میریم اونجا همه چی جاده، اصلا نمی‌دونم کوهنوردی داریم که. خیلی رندوم داریم تو این دشته راه میریم دنبال این دریاچه میگردیم، چون رانندمون خودش گفت من تا حالا دریاچه هفتم رو نرفتم، فقط شنیدم نزدیکه به اینجا.
حالا ما هم همجوری داریم میریم ببینیم بهش میرسیم یا نه. این آقا راهنمامون شد و ازش پرسیدیم دریاچه کدوم بره، شروع کرد ما رو بردن. وای من نمیدونم چرا اینا دوست نداشتن ازشون عکس بگیریم، ولی انقدر پیرنشون خوشگل بود من ازشون یه دونه عکس گرفتم قبل از اینکه بدونم نمیخوان عکس بگیرم. واسه میذارم اینجا ببینید شما هم. لباساشون فوق العاده قشنگه، خیلی هم نازن، قیافه‌های هم دخترشون هم پسرشون. بالاخره رسیدیم به دریاچه هفتم. این یکی دریاچه رو بهش میگن هزار چشمه. آقا ببخشید این تبلیغ این دوغه نیست، مثلا دوغه میخوای بذار زمین بعد بگو. خیلی گفتیم میچسبه دوغ بغل دریاچه. خلاصه این به خاطر این چشمه هاییه که از زیر آب میجوشه، از همینجا میتونیم چند تاشو ببینیم. سر تا سر این دریاچه همینجوری داره از این چشمه های زیرزمینی تغذیه میشه و قلقلش رو میتونیم ببینیم. حالا که حرف از دوغ شد خواستم بگم که اینا دوغشون خیلی غلیظه، اصلا عین ماسته، انگار ماستو یه کوچولو مثلا شل بکنی که هر این که بتونه راه بره. نگاه ماسته قشنگ، دوغ نیست اصلا. از اینجا هم میتونیم همینجوری میچکه. آره ولی میچسبه. به اندازه دوغای ایران نمیچسبه ولی بکنم برند اشتباه خریدیم. اینا هم دوغ خوب دارن. آره سلام. خوشگلی. شاخه. من نیکا حسین از ایران اومدیم. اسم روستاتون چیه؟ رشنه پایان. رشنه پایان؟ رشنه پایان چه اسم قشنگی. سلام. اسم شما چیه؟ نام شما؟ لطف الله. آیشا. محمود خان. محمود خان. آخه زنده باشید همگی. من حسین هستم از ایران. خرسند شدیم. خیلی بافت باحالی داره. تشکر. سلامت باشید. خدا نگهدارتون باشه. چه باز خوشگلیه. چه چیزی هم داره. چی داره؟ هورن. شاخ داره. دیگه حالا ببینیم. سلامت باشی. خدا نگهدارتون. سلامت باشید. خدا نگهدار. خدا حافظ. خدا نگهدارتون. سلامت باشید. ممنون. تشکر. راه سفید. خدا نگهدار. راه سفید. راه سلامت باشید. فقط اون قسمت مغز بادامکی منه. این آقا شاروخ، اینم ماشینش. رسیدیم به کجا؟ به هتلمون، هتل رودکی که همین دیشب بوکش کردیم. همین دیشب. آره. در لحظه آخر گفتیم ای وای هنوز هتل پنجیکنتو نگرفتیم، ولی این یکی از هتل‌های خیلی خوبشه، رودکیه اسمش. حالا رسیدیم به اتاقمون. اینجا شد شبی $40 یورو ببینیم. منظره کوهستانه. آها. اینم منظره پنجیکنت. خب بریم دستشویی که توره بفرمایید.
قسمت چقدر بزرگه. راهروش خیلی طولانیه. آره فضا رو پرت کردم. خب اینم از دستشویی. نمیخوای بگی ترتمیزه؟ تمیزه. خب آقا میگن بانک صادرات ایران، اینجا زده تاجیک صادرات بانک صادرات تاجیک. اینجا مرکز شهر پنجکنت دیگه، اومدیم یکم اینجا رو ببینیم حالا که این طرفیم و خرید کنین دیگه. آره. تو بازار. آه دیر اومدیم. آره همشون جمع کردن. یه تعداد کمی بوده که جمع نکردن هنوز. خب باحاله. بازار تمام شد. پارک قوری شیراز هم یه پارک قوری داریم. اومدیم یه بازار دیگه، یکی میگه لباس فروشی و همه چی داره و باز هم هستش. بازار بازشون، بازار بسته بود. سلام علیکم. اینجا سیدی میفروشن. سیدی میفروشه؟ آه چه بار. مهران مدیری. سلام علیکم. سلام واسین. اون بچه بودم میرفتیم از سیدی ها میگرفتیم. هم کرایه میدادن هم میفروختن. سیدی آره. هم سیدی فیلم. آهنگی میزن اینجا. سلام علیکم. واسین. حسین هستم از ایران اومدیم. سلام حسین هستم. اومدیم ما از این قوریه فکر کردیم توش چایی و قهوه و اینا میفروشه دیگه. تو قوریه رفتیم دیدیم فقط بستنی داره. پس چرا مجسمه قوری گذاشتی؟ بعد مجسمه بستنی میذاشتی. حالا داریم وارد یک کفش فروشی میشیم. نگاه چه باحاله، این دراش مثل تاقه. کلا راهرویه اینجا. خیلی. سلام علیکم. شوكة أقول لي بوس سلام علیکم. اینا چیزن، اینم مسافرن. آره. اون از چین اومده. آها. جای معقولتان باشه. ببینین الان دیگه جمعه با دوستای ایرانیمون که اگه یادتون باشه توی ولاگ ازبکستان برسیدیم به تاشکند. دو تا ایرانی عزیز دیدیم اینجا و تازه تو تاجیکستان اون وقت اتفاقی ما رو دیدن و دیگه خلاصه همدیگر پیدا کردیم و دیگه دور هم نشستیم و دیگه آشنا شدیم با دوستای جدیدمون از آلمان، شهرزاد و اکارت. خیلی هم ممنون و ایشون هم راهنمای تاجیکیشون هستن که علی آقا و اونم راهنمای ما شاهرخ جان. ما هم دیگه اومدیم باشون نشستیم. به به. آره کبابم که اونجا دارن درست میکنن. گفتن اینجا راهنماشون گفتش که اینجا بهترین غذاهای این پنجکن رو داره، هر وقت میان اینجا. خلاصه که فعلا سالاد شیرازیمون رو آوردم و یه سالاد غیر شیرازی تا اینکه کبابامون هم آماده شه. سوقی گل و سبزه بس تبناک شده است. دریاب که هفته دیگر خوک شده است. می نوش و گل بچین که تو در نگری. گل خوک شده است و سبزه خوشوک شده است. به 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 به. ببین
آره. چه جالب. با خط و رسم روسیه دیگه. چقدر جالب. آره خیلی حیفه دیگه روسیه اومد خط و رسم اینا رو عوض کرد. زبان قدیمترین فارسی زبان‌های پامری حساب می‌شوند. از جهتی که در کوهستان جاگیر است، در مدت وقت نه عربا در آنجا بودند، نه مغولا بودند، نه اسکندر مقدونی. زبان چه خیلی که بود همون خیلی موند. و ما که زبان ما شغنانه است، 60,000 کس در دنیا این زبان را گپ میزنند و این زبان گم شدنی است. در حال از بین رفتن، چون که خط ندارد، چون که محافظت ندارد، این زبان آسته از بین رفته است. چقدر حیف. لیکن منم چون معلم زبانم، من زباندان هستم با پروفشن و ما میخوندیم که وقتی که در سنگ بهستون در ایران چیزی که دارا مینویست، ما که ویا میخونیم از همه بسیار از همون زبان در زبانهای پامری موندگی است. این زبانهای قدیمه فارسی حساب میشوند، از جهتی که نه عرب و نه مغول در اونجا بود. حاضر شما با زبان سفرمانی یا که modern Persian language, but we speak ancient Persian language. مردمان سعودی در خارج در غرب اونا را Masters of the Silk Road نامیدن که بهترین سوداگران بودند که همه کار و وظیفه های راه ابریشم به زبان سعودی می بردن و بهترین تاجران همون دور سعودی ها حساب می شدن. 600 سال این زبان عمومی جهانی حساب می شد، زبان راه ابریشم حساب می شد و تاجیکان این نبیره های سعودیان هستند. امروز که این زبان از بین رفته است، فقط در پامیر کم اینا محافظت کردن. زبان سعودی. بسیار خیلی ممنون. اومدیم رسیدیم به آرتوچ نزدیکی آرامگاه رودکی. نظر شما چیه راجع به اینجا؟ اینجا بسیار جای زیبا عجایب است. بسیار سیاح‌های خارجی میآیند به اینجا، از همه پسند آمده از اینجاست. تو برنامه اولیه‌مون نبود، پیشنهاد آقا شارخ بود، گفتش که قشنگترین جای تاجیکستان اینجاست. به به، دست شما درد نکنه. ببین اینجا هم نوشته پایینش انگلیسی نوشته پایگاه کوهنوردی و توریسم آرتوچ. اون بالاش هم فارسیشو نوشته ولی فارسیش با خط و رسم روسیه، واسه ما نمیتونیم بخونیم. و این آقای پایگاهی کوهنوردی و سیاحی آرتوچ. یه ذره تمرین کنیم میتونیم خط و رسم روسی رو هم یاد بگیریم و تاجیکی بخونیم.
اقامتگاهشو ببین چه باحاله. یه سریا مثل اینا میان شب میمونن تو این اقامتگاه. بعد این اقامتگاه چوبی با صفا رو میگفتش که شبی $13-14 و تازه اگه اون بر توی این خونه بمونی که میگفت تازه اینا هم لوکسه همون قیمته. اون پشت یه سریاش هست ارزون تره. اینجا حتی چیزم داره، مرکز توریسم هم داره. همه پرچم رو زدی. پرچم ایران هم اونجاست. پرچم اسرائیل هم هست. این وسط یهو دیدیم رو تلویزیونشون PMC دارن پخش میکنن. I love you PMC. الان این مسیر هایکو شروع کردیم. قراره نیم ساعت بریم تا برسیم به یکی از ارتفاعات زیباش. اگه بخوایم تا قله بالایی بریم گفتن که 4 ساعت 3-4 ساعت هر طرف هایکه و اگه آدم بخواد بیاد بهتره که کلا بیاد یه شب تو این ناحیه بمونه. ما حالا چون داریم میریم سمت دوشنبه و توقف‌های بیشتری داریم این قله نزدیکتر رو میریم و دیگه یه طعمی از طبیعت زیبای اینجا میچشیم. اینجا خیلی زیبا. چیست هوا. چقدر بوی خوبی میاد. هوای تازه. تراوت محض. مسیرش حسابی شیبه ها. شیبه تند همینجوری داریم میریم بالا. آبم نیوردیم. لازم میگه که از اونجا از آب برف میتونیم بخوریم. آره پس بریم که برسیم به آب. ببینید تو راه چی دیدیم؟ کله ایگوانا. شبیه کله مارمولک. این چششه، این دهنشه که بازه. چه باحال. دهناش. ما فکر می‌کردیم فقط آمریکای مرکزی و جنوبی ایگوانا داره. توش تا رنگ‌کباب بود. غذا بهش نرسیده ها. بسته. بیا. جو بودی؟ اینم از محلی ها که با خرشون دارن میرد میشه. آقا شاهرخ داره راجع به شکاراش صحبت میکنه که از قدیم توی این کوها شکار میکرده و شکار آهو کوهنورد حرفه‌ای از این سربالایی‌ها میدویده شکار میکرده حیوانو میبرده پایین. گفتی محله خودتون کجاست؟ ما با کوی ارتوج هم مرز هستیم. الان همون جای برف من شکار میبیم. آها ما هم مرز هستیم. هم مرز این قشلاق شما؟ یاوان. بله. ببینم نیکو شکاره. نه 29 کیلو بوده. بالاخره به رودخونه رسیدیم. دریاچه‌ای. به به ببین به کجا رسیدیم. یکم شبیه مناظر بنف توی کانادا. اگه آب گرم بود همینجا میپریدیم تو. انقدر که زلاله. آره یالا رسیدیم به دریاچه بالاتریه. یه دریاچه اون من در اینجا پخت و پس کرده ایستادم. این خوراک آماده نموده من است. آور من در اینجا پخت و پس کرده ایستادم. خیلی کیف میده. خیلی کیف. در طبیعت آشپزی خیلی خوب است. من خیلی دوست میدارم. ما هم دوست میداریم. این دوستشون اومده این بالا چادر زده و داره تو طبیعت آشپزی میکنه. اوه اینجا خار ممکنه بره تو سر و صورت آدم. خب ببینید با چه مکافاتی ما باید برای آب
برای یه قلوب آب که نیوردیم اینجوری باشیم بریم اونور که از چشمه آب بخوریم. نگاه و هر چی دست میزنیم هم میفته. اوه مطمئنی اوکی؟ آره. بیا. منم خودم وضعیتم اینه الان. ما بالاخره این مشقت رو پشت سر گذاشتیم اومدیم و رودخونه که برسیم به این منبع آب. داری آب میخوری؟ برای آب خوردن خیلی راه رو اومدیم با خیلی خیلی مشقت فراوان برای یک لیوان آب حلال. آبش خیلی خوبه، قشنگ خوشمزه، اصلا هیچ مزه بدی این نمیده. آبی برف هست از آب برفه. کوههای بلند میبیون. آب معدنی از این طبیعی‌تر نمیشه. سلامتی. آب از تگه ها هم برف میبیون. از همان برفای اون بالا. هم بلندی. چه میچسبه آبش. آب مشقت، آب دسترنج رو داریم میخوریم. اینجا میدوه. چیه این؟ زیرک. زیق؟ زیرک خیلی بامزه است. تو تاجیکی به خوشمزه میگن بامزه. بله. ترشه چقدر خوشمزه. مزه برگ مو میده. برگ انگور. خیلی خوشمزه است. خوبه. باورم نمیشه همین الان برگ خورد. سلام. شما شعر رودکی بلدین؟ میخونی برام؟ بخون. عید شادی نیست اندر این جهان، بردر از دیداری ری دوستان. هیچ تلخی نیست بر دل تخت از فراقی دوستانی پرهنر. در بر سر نفسی خود امیری مردی، بر کر و کرم نقطه نگیری مردی. مردی نبود فداده را پای زدن، در دست فداده بگیری مردی. تشکر. بسیار نغز بود. آفرین. باریکلا. اسمتون چیه؟ اسم شما چیه؟ انیس. انیس. اسم تو چیه؟ چی؟ مونیس. و شما؟ دلیر. چی؟ دلیر. دلیر. دلیر رئیس. آه. از چشمو. میتونی بگی ما از کجاییم؟ ما از ایران هستیم. آفرین. باریکلا. آفرین. در حقیقتا نبیره بابای رودکی. آره. چرا شما میگین بابای رودکی؟ مگه خود رودکی نیست؟ ماهان آدمی فر بابا میگیم. آها بابا رودکی. یعنی با رودکی پدر ماست. بابا رودکی. هیچ شادی نیست اندر این جهان، برتر از دیدار روی دوستان. هیچ تلخی نیست بر دل تلختر از فراق دوستان پرهنر. اومدیم آرامگاه رودکی که به پدر شعر و ادبیات فارسی معروف هستن.
آرامگاه رودکی در نزدیکی شهر پنجکنت شمال تاجیکستان کنونی قرار داره. خودش در پنجرود در همین نواحی به دنیا اومده. اولین شاعر فارسی زبانی هست که شعراش به طور گسترده در دسترس قرار داره و به خاطر همین بهش لقب پدر شعر و ادبیات فارسی و تاجیک رو دادن. دقیقاً در اوایل دوران سامانیان شروع به شعر گفتن کرد، همون اوایلی که اسماعیل سامانی، شاه اسماعیل اومد قدرت رو از عربایی که قرنها به اینجا حکومت میکردن گرفت و فرهنگ و هنر فارسی رو احیا کرد. راجع به تاریخ تاجیکستان میخوایم خیلی مفصل‌تر توی دوشنبه وقتی که رفتیم به پایتخت براتون توضیح بدیم. فقط خیلی مختصر خواستم به این نکته اشاره کنم که شاید برای خیلیاتون جالب باشه که چجوریه که تاجیکستان که با ایران مرز مشترک نداره زبان فارسی رو بعد از این همه قرن حفظ کرده، در صورتی که خیلی از کشورهایی که چسبیدن به ایران، همسایه‌های مستقیم ایران، زبان فارسی رو دیگه ندارن و دلیل اصلیش همین ریشه محکمی هست که تاجیکستان داره. ریشه زبان و هنر فارسی اینجا بسیار قوی‌تر از اون کشورهای همسایه دیگه‌مون بوده. البته که افغانستان هم مثل تاجیکستان زبان فارسی رو حفظ کرده که اونم داستان و تاریخش کاملا جداست که باید توی فرصت دیگه به اونجا هم بپردازیم و امیدواریم که بتونیم به افغانستان هم سفر کنیم. راجع به تاجیکستان باید بگم که تاریخش خیلی شبیه تاریخ سمرقند و بخارا هست که توی ولاگ ازبکستان راجع بهش کامل صحبت کردیم. قسمت‌های منحصرترش که به تاجیکستان مربوطه هم تو دوشنبه راجع بهش صحبت می‌کنیم. در این حد بگم که شاه اسماعیل سامانی زمانی که اومد قدرت رو از عربا گرفت و تخت حکومت خودش رو در سمرقند بنا کرد، توی کل ناحیه تاجیکستان کنونی فرهنگ و ادب فارسی ریشه‌هاش احیا شد و در طول قرن‌ها محکم‌تر و محکم‌تر شد و حتی استعمار روسیه و تحمیل روابط و ضوابط و زبان‌هایی که خودشون می‌خواستن توی این نواحی حاکم باشه نتونست زبان فارسی رو از تاجیکستان بگیره و بسیار خوشحالیم که الان در آرامگاه پدر شعر و ادبیات فارسی قرار داریم. در ادامه سفر بیشتر راجع به تاریخ این کشور زیبا و منحصر به فرد صحبت می‌کنیم. با داده قناعت کن و با داد بزی، در بند تکلف مشو آزاد بزی. به به به. به امید آزادی برای تمام مردم دنیا، به خصوص ایران و افغانستان. سخن آوردم و شمشیر و قلم نوروزی، تا به دستت بودا مایه هر پیروزی. نوشته که در 8 سالگی قرآن رو حفظ کرده. سلام. حال شما؟ حسین هستم. تشکر. بریم داخل آرامگاه. مرحبا با آرامگاه رودکی. تشکر. هم قبر خود حضرت رودکی. خداییش عجب جای قشنگی ساختن این آرامگاه. رودم هستش، صدای رودخونه رو از اینجا ما میشنویم. نمیدونم تو فیلم میفته یا نه، ولی قشنگ کنارش یه رودخونه پر آبه. چه باحال. یا آثار رودکی به زبان فارسی و همچنین فارسی خط و رسم روسی. آثار استاد رودکی. این سرامیک قرن 9-10 مال همون زمان خود رودکیه. این شعرشون هم خیلی دوست دارم. هر باد که از سوی بخارا به من آید، با بوی گل و مشک و نسیم سمن آید. به به. هان رودکی از قید غم آزاد بزی، با خاطر خرم و دل شاد بزی. ویرانی خود منگر و آبادی دهر، ویرانی دهر بین و آباد بزی. جا دفتر خاطراتشونه. هر کسی که میاد ازشون میخوان که خاطره بنویسه و خیلیاش به زبان فارسی از ایران اومدن و نوشتن. نگاه کنین چه چیزای قشنگی. نگاه کنین اکثرش از ایران بوده. یکی شعر نوشته. جالبه. اینجا بیشتر توریستایی که میان اینجا ایرانی هن، درسته؟ بیشتره. آره. این یکی میگه که از استان فارس اومده. در ماه چه ماهی هستی؟ جون؟ می.
در ماه می آمدیم اینجا از کالیفرنیا. من اهل تهرانم و حسین اهل شیراز. چه شکلی؟ همونم که گذاشتی. خب اینم از متن ما. اینجا کتابخانه دارای 5000 ادبیاته. اینجا با زبان فارسی اخلاق معرفت تقدیم کردم. تقدیم شده. آره اینجا با زبان فارسی کریم زمانی، آقای کریم زمانی. اینجا هم همش کتابای زبان فارسیه که از ایران اومد. من اینجا کتابای استاد اینم یکی از کتابای رودکی ولی با خط و رسم روسی، زبان تاجیک. و این یکی فارسی و خط و رسم روسی رو با هم گذاشته. شما خودت به زبان فارسی میتونی بخونی؟ نه؟ شما مکتبی که رفتین یاد میدادن؟ بود. آره خواندم دیم فراموش شده. آها چون استفاده نمیشه. آره فراموش شده. تا کلاس چندم؟ ابتدایی تا 5. زمان شما نبود. آها چون روسیه بود اون موقع. روسیه نمیذاشت. من تعجب کردم که نسل‌های جدید بیشتر بلدن از نسل‌های قدیم. فکر می‌کردم باید برعکس باشه ولی به خاطر اینکه زمان روسیه بوده. خب هیچ شادی نیست اندر این جهان برتر از دیدار روی دوستان. هیچ تلخی نیست از دل تلختر از فراق دوستانی با هنر. تا توانی دوستان را گم مکن، دوستانی مهربان را گم مکن. دوست آید گرم در آغوش گیر، رسم خوبی تاجیکا را گم مکن. رسم خوب تاجیکا رو گم نکن. برو بریم به مقصد بعدی. اسکندرکول. دلم بخواست به اصفهان برگردم، بازم بمون نصف جهان برگردم. دلم آنجا بشینم به کنار ساینده رو، بخونم از ته دل ترانه و شعر و سرود. از جاشو غلط خون ولی ما چشم پوشی میکنیم. اومدیم محله خود آقا شارخ و با پسراش آشنا شدیم. خودتون رو معرفی کنین بچه‌ها. بیان دوباره دست حسین و آقا حسن. بسیار خرسندیم. ایشون شادمه. آها خیلی خوشبختم از آشناییتون. شما اینجا زندگی میکنین؟ بله. چند سال دارین؟ 14 سال. دو قلو هم هستن. بسیار زنده باشین. سلامت باشین. خدا نگهدار. اینجا پس آینه هست. اومدیم تو پمپ بنزین وایستادیم برای دستشویی. نگاه چه دبلوسیش غرفه رسمی داره. اینجا هم پمپ بنزینه، هم موتل بخارا، هم رستورانه. یه سینی برداشتیم، نوشیدنیم هم برداشتیم. اینجا دوغ داشت، از این وسط دوغ برداشتیم، ماست موسی برداشتیم، ماست خیار برداشتیم و سلام. حالا می‌خوایم غذا. آها. تنوع غذاش خوبه اینجا. فضای باحالی داره برای غذا خوردن. اومدیم رو تخت نشستیم سر این میزه. اینم از غذاهای ما، ماست و دوغ و همه سالاد و حالا اینجا نشستیم میخوایم یکم راجع به لهجه و گویش تاجیکی و فارسی صحبت کنیم. شما به این چی میگی؟ آب. به اون چی میگی؟ آب. به نوشابه میگن آب. به من داشتن میگفتن آب میخوری؟ همینو گرفته بود آب میخوری؟ گفتم والا آب میخورم ولی نشون بده. آب رنگدار. نه نوشته کلاه، قشنگ نوشته کلاه.
گفتین چی یعنی ببینید؟ نوشابه. آب رنگدار. آب آب رنگدار. به اون پس میگه شکرش آب چی میشه؟ رنگدار. شکرش شکرش مهم نیست. شکرش اتگاه داشت فوتبال پخش می‌کرد، پرسیدم شما فوتبال هم می‌بینید؟ بعد گفتین چی؟ گفتین بله. بعدش چی گفتین؟ گفتیم مخلصی کریستیان رونالدو. مخلص بله. کریستیانو رونالدو. یعنی اینجا طرفدارشه. به طرفدار یا هوادار میگن مخلص. البته من اینو 6 سال پیش فهمیده بودم، رفته بودم جام جهانی روسیه، با اونجا تاجیک زیاد بود، باشون صحبت میکردم، دیدم که همه به طرفدار میگن مخلص و خیلی برام جالب بود. چقدر بال سندش آورده چرا؟ آره رسیدیم به اسکندرپول یا دریاچه اسکندر. این کیه؟ اسکندر مقدونیه. اینم دریاچه اسکندرکول. کوههای دورش خیلی قشنگ کرده دریاچه رو. این اسکندرکول عجب دریاچه خوش رنگ و نگاریه. یکی از تفاوت‌های گویشی تاجیک‌ها هم اینه که دریاچه میگن کول و به رودخونه میگن دریاچه. آره خیلی جالبه، واسه همین دیروز یه 7 کول بود، اینم اسکندرکوله. حالا دقیقاً تونستیم دم مرز این خورشید و این خورشید الان داره میره پشت کوه شکارش کنیم که رنگ زیبای این دریاچه رو ببینیم. یه ذره هوا گرم‌تر بود میتونستیم بریم تو شنا هم بکنیم. ما تو بهار اومدیم، یه کمی خنکه. یه چیزی هم اینا حاضرن به کول بگن حوض، ولی حاضر نیستن میگن دریاچه. آره آقا شارو لهجه تاجیکی حافظ کول. میگم دریاچه میگه نه اون رودخونه رو میگه دریاچه. آره اینجا قسمت 5 چشمه است که دقیقا نزدیک همین دریاچه اسکندره. اینجا نگاه کنین، اولیش اونجاست که داره قلوب قلوب میزنه، این دومیشه، سومیش اینجاست. سه، چهار، پنج. آها خب اینم از 5 چشمش. کل این اسکندرکول و جاذبه‌های دور و برش همه توی مجموعه رشته کوههای فن هستن. فن بهش میگین یا فان؟ فان کوههای فان هستن. FANN نوشته میشه. آب از چشمه برداشت. بخوریم؟ بخور ببینیم چقدر زلاله. نگاه کن همه جلولای مشخصه با سنگ و اینا. آره همه سنگ و برگ و همه چی مشخصه. آره دیگه. داریم میریم سمت غار اسکندر. غار اسکندرون. اگه یه چال اسکندرون هم پیدا کنیم خوبه. تیله های اسکندر. تیله های اسکندر؟ تیله داشت تیله؟ رسیدیم به غار اسکندر و اونم مثل که خونش بوده یا خونه سگش بوده.
اول اسم دریاچه اسکندر میگن به خاطر این بوده که اسکندر یه زمانی اومده اینجا و حالا یه سری فعالیت‌ها انجام داده، ولی الان داستان‌های محلی تبدیل شده به این که اومده اینجا توی این قاره مونده و توی همون دریاچه اسکندر هم غرق شده. ولی خب طبق سرچی که کردم در واقع تو بابیلون یا عراق کنونی کشته شده. بریم ببینیم اسکندر چیکار می‌کرده تو اون قاره. شاید که تیله‌هاش باشه. نگاه انگار دوتا چشمه، چش دو ابرو. این پایین اومدنش خیلی سخت بود. من رفتم بالا تا اومدم بیام پایین گفتم عجب غلطی کردم. فقط سر میخوردم و هیچ راهی نداشت که این آدم بیای پایین و من تازه فهمیدم قضیه اسکندر چی بوده. اومده بالا رفته تو این قاره، شلوارش این ریختی شده، اومده بره تو دریاچه بشورتش، همونجا غرق شده. واسه همین اینا شده قاره اسکندر و دریاچه اسکندر. تنها چیزی که با داستان محلی اینجا جور در میاد همینه. نزدیک همین کوله اسکندر کوله مارانه که بهش میگن در واقع همون دریاچه ماران میشه. خیلی هم پشه داره و خیلی جالب اسمش انتخاب شده. نگاه کنید از همینجا اون تمام اون گیاهای دورش یه جوری بازتابش افتاده روی دریاچه که شبیه مار شده، مارای خالا. بالاره کلی خالخالی اینجوری دراز خالخالی انگار پر ماره. البته شکلای دیگه هم میشه بهش تشبیه داد. آره میتونی بگی پلنگه، مثلا دریاچه پلنگ یا زرافه. ببین خود کوه هم نگاه کنی انگار یه سری مار خالدار روشه، همینجوری دراز همینا بازتابش افتاده تو این دریاچه. واسه همین بیشتر شبیه ماره تا پلنگ و چیزای دیگه. یه چیز جالب دیگه که تفاوت گویشیمون داره اینه که به آبشار میگن شرشران. آره بله. مقصد بعدیمون چیه؟ انشالله شرشره میبینید. خب این شرشرش خیلی جالبه نه؟ خیلی قشنگه، بسیار نغزه. بریم ببینیمش. دیگه داریم یه تیکه راه پیاده میریم به سمت مقصد آخرمون شرشره اسکندر. ببین خداییش تعداد رنگایی که روی این کوه میبینیم خیلی متنوع، از اون آب زلال فیروزه‌ای رودخونش گرفته تا سبز و قرمز و زرد و نارنجی و بنفش و خاکستری و مشکی روی کوها و گل‌های زرد و سفید هم اون بالا رو کوههای برفیش. هرچی رنگ بتونی تصور کنی الان توی این صحنه میتونی پیدا کنی. اوه داشتم لیز میخورم. خار داره همینجوری گیاه ها. رو دیوار یه چیزی نوشته. بالاخره رسیدیم ها. آره دیگه. ببین زیر پامون رو نگاه کن به چه میله اطمینان کردیم اومدیم وایستادیم بالای آبشار. بعضی ها حتی از این شیشه های توی این ساختمون بلنده هم میترسن نمیرن روش. حالا به نظرتون اگه شما بودین الان روی این میله ها وای میستادین یا نه؟ زیرش قشنگ سوراخه، زیرش رو میبینید. خیلی ترسناکه. خیلی ترسناکه. خب باش بود.
صدا میره لامصب. امیدواریم از قسمت اول ولاگ تاجیکستان لذت برده باشی. از اینجا دیگه برمیگردیم سمت ماشین و مستقیم میریم سمت دوشنبه، پایتخت تاجیکستان. اصل قضیه با ما همراه باشید تا بریم ببینیم توی پایتخت این کشور مردم چجوری زندگی میکنن و با ایران مقایسهش کنیم. اگه هنوز سابسکرایب نکردید برید سابسکرایب با همین الان بزن که ولاگای بعدیمون هم از دست ندی. از کانال پرشین اکسپلوررز روی اینستاگرام هم میتونید دنبالمون کنین که استوریا رو به صورت زنده توی سفرامون ببینید. بزن بریم تا ولاگ بعد. بدرود.